این فقط داستان جی هوپ نیست، این دیگه شرایط بدتر میشه. تو فقط یه رقصنده ای، نه یه آیدل. یه شرایط خیلی هست. بوم لونوبا میگه جی هوپ خیلی شبیه به خود. و اما بالاخره بعد از همه این حرفا میریم سراغ اصل ماجرا، یعنی جانگ هوسوک، متولد 18 فوریه 1994 در شهر گوانجو از کشور کره جنوبی. جانگ هوسوک یه پسر معمولی توی یه شهر معمولی. گوانجو شهری که بیشتر به خاطر اعتراضات سیاسیش شناخته میشد. روزها مدرسه و شبها رقص توی یه زیرزمین کوچیک. نه یه مربی حرفه‌ای، نه حتی یه استودیو واسه خودش. فقط با یه آینه ترک خورده. پول نداشت، ولی با هر حرکتش خودش رو پیدا میکرد. یه پسر، تصمیم، یه امید نهفته. ببینید پدرش معلم ادبیات بود و جدی، اما پسرش دنیای شعرش رو با حرکت‌های بدنش می‌نوشت. هر شب تو آینه میگفت که امروز تموم شد، اما من تموم نشدم. ببینی وقتی که آدمی شرایطو میگه واقعا احساس میکنم یه شرایط خیلی هست. و وقتی اینا رو میگم اینجوریه که انگار دارم شرایط شبیه به هم واسه همه رو روایت میکنم، در حالی که این شرایط جی هوپ عضو BTS. و وقتی که شماره این میشنوید اینجوریه که همچین شرایطی داشته ولی الان عضوی از BTS. و شما اگه توی همین شرایط یا بدتر هستید مطمئنا میتونید به جایگاهی در حد بالای اون برسید. ازتون خواهش میکنم که هیچ وقت از امیدتون ناامید نشید. اگه به یه چیزی کاملا باور دارید و حتی با وجود اینکه خیلی ها سعی میکنن باورتون رو سرکوب کنن شما از پای باورتون پایین نمیاید، واقعا برید سمتش، واقعا انجامش بدید. حتی اگه اینجورید که خیلی ها منو مسخره میکنن، معلوم نیست فلانی چی میگه، پدرم چی میگه، مامانم چی میگه، فلانی میگه که بچهش داره فلان کارو میکنه و فلان و اینا، انجامش بدید. ببینید جی هوپ هم طبق فقط همین چند تا چیزی که بهتون گفتم، اگه طبق خواسته خانوادش بود الان میتونه یه معلم باشه، دکتر، مهندس. اما الان کیه؟ الان جی هوپ عضوی از BTS، یه گروه موسیقی توی کره جنوبی با تأثیراتی فراتر از یه گروه موسیقی بودن، از حضور توی سازمان ملل بگیر، تاثیرگذاریشون، امید دادنشون، زندگی بخشیدن به خیلیا. و اصلا ببینید خدای دستاوردشون قابل شمارش نیست. نه الان همین چند تا چیزیه که یادم بود و مربوط به این قسمت بود و گفتم. پس ببینید الان ما هنوز داریم قبل از سئول رو میگیم و هنوز بعد از دیویو نرسیدیم که اونجا خودش فلسفهش جداست. اما اینو میخوام بهتون بگم، شما الان دارید تلاش میکنید، به یه چیزی فکر میکنید، توش قدم برمیدارید، براش زحمت میکشید، اما هنوز نه هیچ کس از اون خبر داره نه میدونه و اگه بدونم بهش باور نداره، مسخرش میکنه. ولی مطمئن باشید اگر که فقط ادامه بدید، شاید به خاطر شرایطی که دارید دیر بهش برسید، ولی بالاخره رسیدن است که مهمه. همین چیزایی که شما الان دارید واسه تک تکشون فکر میکنید، زحمت میکشید، شاید الان دیده نشن، الان کسی متوجهشون نشه، اما در آینده وقتی که اون اتفاق بیفته شما دیده بشید، یا نمیگم فقط توی زمینه دیده شدن، به اون چیزی که میخواستید برسید، مطمئن باشید که خیلی ها پیدا میشن و اینجوریه که تک تک اینا رو متوجه میشن، روایت میکنن و اینجوریه که فلانی دیدی فلان کارو کرد، واقعا دمش کرد، دیدی فلانی فلان جا اینجوری شد. ببینید اگه بخوام خیلی مثالای واضحی بزنم که متوجه بشید، الان ما اینجوریم که مثلا جی فلانجا میخواست تسلیم بشه ولی برگشت، دیدی؟ مثلا دیدی تهیون فلانجا داشت راه میرفت، آشغال از زمین برداشت و وای چه شهروند خوبیه. حالا همین کار اگه 10 سال پیش کرده بود، خب
هیچ کس متوجه نمیشد و اون اینجوریه که اون این کار رو کرد و بالاخره به وقتش همه متوجه شدن و فهمیدن و شما توی اون مورد قدم بردارید. حتی اگه کسی هنوز نمیبینه و متوجه نمیشه، یه روز دجول میترکونه و هرچه شما بیشتر برای زحمت بکشید با جزئیات بیشتر اما بهش کمتر توجه بشه، درصد ترکوندنش بیشتر میشه. الان من دارم اینا رو ضبط میکنم و معلوم نیست چی بشه، ولی امیدوارم ارزش این مدرسه برم داشته باشه. اولین جرقه تصمیم. یه روز یه مسابقه محلی رقص داشت برگزار میشد. جمعیت جیهوپ و جانگکوسوکو داشتن تشویق میکردن. یه حس فوق‌العاده بود چون داشت اون کاری که دلش میخواست انجام میداد با تشویق مردم. یه حس اومد، اون حس که فقط یه بار توی زندگی لمسش میکنی. اون فهمید اگه این حس واقعیه میتونم یه همچین حسی رو تجربه کنم، پس چرا ازش بترسم؟ شروع کرد به فرستادن ویدیوهای رقصش برای آژانس‌ها، اما آژانس‌ها جواب دادن نه. علاوه بر اینکه بیشتریاشون جواب ندادن، یه نفرشون که جواب داد اینجوری بود که تو فقط یه رقصنده ای نه یه آیدل. هه حالا همونو داشتیم میگفتیم. جیهوپ تسلیم نشد، اینجوری بود که اوکی فقط رقص بلدم، باشه بهش رپ اضافه میکنم، پس رپ یاد میگیرم. دیگه شرایط بدتر میشد، به جای اینکه بگم اوکی نمیشه، یه راه فرعی دیگه پیدا میکرد. الان من خودمم بشه اینجوریه که وقتی که نمیتونم ضبط کنم، به جای اینکه بگم اوکی ولش کن بذارمش واسه سال آینده، واسه وقتی که ترم اول تموم شد، واسه بعد دانشگاه و اینا، نه اینجوری هم که اوکی هم که شرایط ضبط ندارم، اوکی بس هفته یه ویدیو ضبط میکنم. وقت ندارم بنویسم، باشه توی مدرسه سناریوهامو مینویسم. اینجوری واسه همینی که گفتم کردم شرایط جیهوپ خیلی شبیه به خودم، بهتر میتونم تحلیل و روایتش کنم تو این پست. برای همین از جیهوپ شروع کردم. جیهوپ جانگکوسوک، ببخشید جانگکوسوک. آره اولش با دنسش پذیرفته نشد، اما بعد از اینکه رپ یاد گرفت پذیرفته شد. اینجاست یونوبا میگه اگه نمیبیننت کاری کن که نتونن نبیننت. ببینید وقتی که هیچ کس هنوز تو رو نمیبینه، هر روز تو رو نمیفهمه، به یه چیزی باور داشته باشی، این که خدا داره تمرینت میده و آمادت میکنه برای اون لحظه قرار بوم بدجوری بترکونی. پس نگرانش نباش، چون تمام این دیر نشدن ها یه روزی بدجور جبران میشه. این باور نشدن ها، این مسخره کردن رویاهات و چیزی که میخوای، یه روزی بدجوری تو دهنی میزنه به اونایی که داشتن مسخرت میکردن. پس اگه شرایط سخت‌تر میشه نگرانش نباش، خوشحال باش که قراره بیشتر بترکونی. اوکی؟ پس بیاین از صفر شروع کنیم، بریم تو دلش، چون فقط داستان جیهوپ نیست، داستان منم هست، داستان تو هم هست و داستان خیلی از ما هست. همون جوری که با هر قسمت از شرایط و تصمیم‌های اون موقع جیهوپ منم به یه شباهت توی شرایط الانم میافتادم، مطمئنم که واسه شما هم همین جوریه. پس بیاین حتی از صفرم ادامه بدیم و حتی شده خودمون رو به یک برسونیم. جانگکوسوک هنوز توی شهر خودش بود، هنوز حتی به سئول هم نرفته بود، اما ذهنش و رویاهاش رفته بودن. اون یه تصمیم گرفت، نه با اطمینان بلکه با ترس. زیبایی تصمیمایی که شما گرفتید و میگیرید یا حتی تصمیم‌هایی که تک تک اعضای BTS توی شرایط مختلف گرفتن، زیباییشون اینه که بدون اطمینان و با ترس اون تصمیم رو گرفتن و الان اینجا بایستادن. پس از تصمیمی که میخواید بگیرید نترسید،
مخصوصا اگه از این میترسید که بیایید جلوی دوربین، از این که همه ببیننتون، همه بشناسنتون، از این که خیلی ها مسخرتون کنن، بهتون هیت بدن. نترسید، فقط انجامش بدید. حتی اگه مطمئن نیستید، چون امیدی که دارید، اون باور قلبی که تمام وجودتون رو فرا گرفته، اون چیزی که از عمق وجودت هی داره بهت زمزمه میشه، قدرتش از تمام اون هیتا، اون ترسا، اون نگرانی بیشتره. من بهتون قول میدم. گاد چه حرفایی داری میزنی؟ اما ورود به مسیر کارآموزی جانگ هوسوک. وقتی که وارد مسیر کارآموزی میشه، یه مقدار بیشتر اون رویاش رسمیت پیدا میکنه و توش قدم میذاره. ببینید، درسته که این قسمت مربوط به مسیر کارآموزی جانگ هوسوکه، اما یه چیزایی واقعا راجع به کارآموزی هست و قبل از اون البته، چون بخوام بعدش رو بگم بشه پشت پرده‌هاش، مربوط میشه به قسمت‌های آینده است، میشه مال بعد دبیو و قبل از دبیو و اینا. برای هم فقط اون قسمتی که مربوط به اینت میخوام بهتون بگم. اینکه شما واسه هزاران آژانس سرگرمی مثل بیگ هیت، SM، YG، اینا آژانس‌های شناخته شده و بزرگی، برای هم دارم اسمشون رو میگم. برای آژانس‌های مختلف، ببینید شما یه رویا دارید، یه چیزی میخواید، دارید با همه میجنگید، در حالی که همه میگن نه خوب نیست و فلان و الان و اینا، چیزای بهتری هست و آینده تو نابود میکنی و فلان و الان و اینا. شما با وجود تمام حرفای منفی دورتون به سمتش قدم برمیدارید. اولین قدمتون رو برمیدارید و فیلم رقصیدنتون رو ارسال میکنید. الان دارم جیهوبو میگم. و هزارها اونجاست میگن نه. گفتن نه، تو میگی اوکی. میگی رقصیدن کافی نیست، باشه رپ یاد میگیری.